شعر شماره 65. نام شعر شد. سال 2019 میلادی. شاعر و گوینده سلطانه صدیقی. الهی آتش دلم ز غم وطن شعله‌ور شد، فکر و هوشم از سر چون بدر شد. اسرار قدرت به نزد پروردگار است، اسرار عالمان و وطنم شهیر جهان شد. من ز غم وطنی فقیر در کشمکشم، چون که جهان ز آتش دلم خبر شد. ای وطن گرچه ز دوریت صابرم، ولی رنج و غمت از صبرم بیشتر شد. نمی بینم با طاقت و تاب وطن، در حراسم چون که غم در کمین شد. ز هجران تو ای وطن غم بر من سنگین شد، باری گران از جدایی وطن بر سرم تاج نگین شد. سرودم اشعار فراوان بار استقلال وطن، همه هوش و فکرم سوی وطن شد. من خواستار صلح و ائتلافم در وطن، چون که قضیه افغانستان معروف جهان شد. بر وطن خوشی و غم با ما درگیر است، ولی حل قضیه وطنم به دست چرخ و فلک شد.